درود دوستان، خوش اومدید به یه اپیزود دیگه از کانال بیداری و حقیقت. همونطور که میدونید من اینجا در مورد آگاهی صحبت میکنم، در مورد مسیر بیداری و خودشناسی. البته این ویدیو یه ذره متفاوت تره. چرا؟ چون میخوام برگردم و یه جمع‌بندی کلی شایدم توی 2 بخش از آگاهی که تا الان صحبت کردیم و توی پلیلیست تپش آگاهی گذاشتم یه بار دیگه صحبت کنم و یه جمع‌بندی کلی بشه و بتونیم یه کلی از آگاهی، دانش و درک داشته باشیم، چون میخوایم وارد یه مرحله‌ای بشیم که خیلی شاید پیچیده بشه موضوع و نیاز باشه که ما آگاهی رو یک بار دیگه گوش کنیم. من خودم ویدیوهای خودم رو برمیگردم نگاه میکنم، گوش میکنم، همینطور که روزای اول این کانال رو برای همین کار درست کردم و دوستای زیادی پیدا کردم و خوشحالم که در کنار دوستانم در مسیر آگاهی و بیداری قرار گرفتیم. حالا برمیگردم همونطور که توی پلیلیست تپش آگاهی میبینید آگاهی چیست و اینکه آیا آگاهی اثر مشاهده‌گره یا آگاهی وجدانه یا آگاهی از کجاست و فکر و ذهن و ایگورم توضیح دادم، ولی بیشتر میخوام در مورد آگاهی الان صحبت کنم، یعنی همون صحبت هایی که در ویدیو قبلی بود یه بار دیگه جمع بندی کنم و کسایی که تا الان گوش دادن آگاهی رو میتونن اینجا یه جمع بندی رو گوش کنن و کسایی هم که تا الان ویدیوهای آگاهی رو نگاه نکردن، گوش نکردن، میتونن با نگاه کردن، گوش کردن به این ویدیو همه اون مطالب رو دریافت کنن. چرا این کاری میکنم؟ چون مجبورم که وارد یه بحثی بشم که از قبل قولشو به شما دادم و نیازه که ما بهش برسیم. اونم چیزی نیست جز ضمیر ناخودآگاه که خیلی پیچیده است و نیازه که از قبل همه این دانش‌هایی که تا الان در موردش صحبت کردیم رو داشته باشیم. بریم شروع کنیم. آگاهی چیه و کجا قایم شده؟ مطالبم یه ذره شاید تغییر توی الفاظش، کلماتش داشته باشه، ولی بحث همون ویدیو و مطالب قبلی. دقیقاً بپرسیم اول آگاهی چیه؟ این سوالی که از روز اول بشر تونست فکر کنه تو سرش بود. خیلی ها فکر میکنن آگاهی همون فکره، همون احساساته، همون خاطراته، همون ذهنه، ولی نه. قضیه خیلی پیچیده تر و عمیق تر از این حرف هست. آگاهی اون بودن محض پشت همه اینها. آگاهی یعنی اون چیزی که باعث میشه بدونی که هستی. همین الان که داری این کلمات رو میشنوی یه چیزی توی وجودته که متوجه میشه که داره گوش میکنه. اون متوجه بودن خودش یه نشونه از آگاهیه. آگاهی همون چیزیه که باعث میشه فکرها، احساسات، بو، مزه، دیدنی ها، همون همه احساساتی که داریم تجربه کنیم، ولی خودش فراتر از این هاست. یه جور دیگه الان توضیح میدم. قبل از توضیحم یه نکته رو بگم. خیلی خوشحالم که دوستایی مثل شما دارم، کسایی که من سابسکرایب کردن، دنبال میکنن و مطالب من رو گوش میکنن. چرا؟ چون میخوان در مسیر آگاهی و در مسیر بیداری قرار بگیرن. تشکر میکنم از دوستایی که تازگی‌ها ملحق شدن به کانال من و همچنین اگر کانال من رو سابسکرایب نکردید میتونید سابسکرایب کنید و نظرات و کامنتاتون رو بنویسید. این کانال متعلق به همه شماست، چرا که میخوایم بزرگتر بشه و مطالب بیشتری رو بذاریم. این کانال بر اساس تجربیات و مطالعات من ساخته شده. اگر سوالی، مطلبی، موضوعیه که مغایر مطالب یا نظرهای شماست میتونید بنویسید، کامنت کنید، در موردش صحبت میکنیم. تا اونجایی هم که میتونم مطالب رو، منابعش رو میذارم، ولی بعضی از اونها تجربه شخصی منه. بریم ادامه بدیم. آگاهی فکر نیست. وقتی یه فکر میاد توی اون ذهنت، مثلا امروز باید برم سر کار، یا چرا اون اینجوری با من رفتار کرد، اینا فقط فکرن.
ذهن مثل یه رادیو میمونه که دائم داره فرکانس‌های مختلف رو دریافت میکنه و پخش میکنه. میلیون ها فکر در طول روز از ذهنت رد میشن. ولی سوال اینجاست کی داره این فکرها رو میشنوه؟ کی متوجه میشه که الان یه فکر تو ذهنش داره جولان میده برای خودش؟ اون کسی که این فکرها رو مشاهده میکنه همون آگاهیه. آگاهی قبل از این که فکری بیاد تو سرت وجود داره. تو قبل از این که فکر داشته باشی بودی، پس فکر نمیتونه تو باشی. فکر فقط یه ابزاره، یه جریان، یه داده‌ایه که تو ذهنت شکل میگیره. ولی آگاهی اون چیزیه که داره اون فکر رو میبینه. یه مثال بزنم، نشستی پای تلویزیون داری یه فیلم رو میبینی، اون فیلم میشه فکرها و داستان زندگیته. ولی کی داره اون فیلم رو میبینه؟ تو اون فیلم نیستی، تو اون تماشاگری. حالا میریم جلوتر، اثر مشاهده‌گرم میگیم. دومین موضوع اینه که آگاهی احساس نیست. احساس چطوریه؟ احساس مثل عصبانیت، ترس، شادی، غم، نام، اینا شبیه موج‌ها هستن. موج‌های دریایی که میان میرن. بعضی وقتا خوشحالی، بعضی وقتا غمگینی، بعضی وقتا استرس داری. ولی باز هم همون سواله، کی این احساسات رو تجربه میکنه؟ کی متوجه میشه که الان ناراحت یا خوشحاله؟ اون کسی که این احساس رو تجربه میکنه بازم میشه تو، میشه آگاهی. احساس یه حالت موقته و میاد و میره، عین یه ابر تو آسمون. ولی آگاهی ثابته، مثل خود اون آسمون. یه مثال دیگه بزنم، به دریا نگاه میکنی موجا میان و میرن، بعض وقتا هم تندن، بعض وقتا آرومن، ولی خود دریا ثابته، هیچ وقت از بین نمیره. احساسات هم مثل همون موجان، ولی آگاهی مثل خود دریاست. پس تو احساساتت هم نیستی. نمیتونی بگی این احساساتی که من دارم، این شادی، این انرژی، این منم. نه، اون هم نیستی، چون اینا گذراست، میاد و میره، میاد میره. یه لحظه غمگین، یه لحظه شاد، یه از پر انرژی هستی. پس این نمیتونه باشه. بدن چی؟ نه، آگاهی بدن تو هم نیست. بدنت هم میتونه بخشی از همون تعریف من باشه، مثل دستا، پا، اینا، هر چی که هست. ولی آیا واقعا تو بدنتی؟ اگه یه مثلا یه انگشت از دست بدی، یه چیزی رو از دست بدی، چی میشه؟ مثلا موهامون سفید بشه، چشممون مثلا از دست بدیم توی حادثه، یا مثلا چاق بشیم، لاغر بشیم. آیا هویت تو عوض میشه؟ نه، بدنم در حال تغییره. سلا میمیرن، جدیدا میان، قدیمی ها از بین میرن. بچه بودیم، بزرگتر شدیم، قدمون، اندازمون، وزن، همش تغییر میکنه. پس بدنم تو نیستی. تو کسی هستی که این تغییرات رو توی بدن تجربه میکنی. تو ناظر بدن هستی. اینجا یه سوال میاد، میگه منم. میگه چرا بدن شاید من باشم؟ نه، مثلا یه پیوند اعضا داریم، طرف قلبش پیوند دادن، حالا اون عوض شده، میتونه بگه که من تغییر کردم. پس این من واقعی تغییر نکرده. من یا آگاهی ثابته. تو ناظر بدنی، تو خود بدن نیستی. فرض کن یه مثال بزنیم، یه بازیگر روی یه صحنه داره نقش بازی میکنه. اون لباسای مختلفی که میپوشه، صورتش هم که یه آرایش میکنه و پاک میکنه، اون لباسای مختلفی که میپوشه و صورتش هم که آرایش میکنه و حرکاتی که انجام میده، میشه بدن اون بازیگر. ولی بازیگر اصلی کیه؟ اونی که پشت اون لباسا و آرایش و اون حرکات داره بازی میکنه. پس تو هم کسی هستی که بدن رو داره اداره میکنه و تغییراتش رو مشاهده میکنه. پس نمیتونیم بگیم بدن من هستم. یه تعریف میتونه باشه، ولی من واقعی، من خود
بودن محض خودم نمیتونه باشه. خب بعضیا میگن شخصیت من، خاطرات من، اینا میشن من. خب اینم میگیم الان. حالا شخصیت چطور؟ اسمت، مثلا سنت، ملیتت، شغلت، خانوادت، خاطراتت، اینا هم بخشی از شخصیت تو هم دیگه. ولی آیا اینا تو هستی؟ اگه شغلت رو مثلا از دست بدی، تو از بین میری؟ اگه یه خاطرات بد از گذشتت رو فراموش بکنی، آیا هویتت تغییر میکنه؟ اگه فردا صبح بیدار بشی و اسم و ملیتت رو فراموش کرده باشی، خیلی پیش میاد. این چی میشه؟ آیا تو از بین میری؟ نه. اینا همه برچسب‌هایی که ذهن به تو داده، ولی آگاهی فراتر از برچسب هاست. فکر کن یه لباس میپوشی، لباس شخصیت و هویت اجتماعی توه، ولی تو لباس نیستی. تو اون کسی هستی که اون لباس رو پوشیده. همیشه این مثال میزنم. پس تو شخصیت نیستی، تو کسی هستی که پشت این شخصیت قرار داره و این شخصیت رو مشاهده میکنه. خاطرات هم مثل یه فایل توی کامپیوتر میمونه. کامپیوتر ممکنه پر بشه، ویروسی بشه یا حتی هاردش بسوزه، ولی برق و انرژی که کامپیوتر رو روشن میکنه هنوز هست. آگاهیمون برقه. وجود توی که مستقل از این فایل های خاطراته. این قسمت یه جمع‌بندی کنیم. فکر میاد و میره، ولی تو اون کسی هستی که فکر رو میبینه. احساسات میاد و میره، ولی تو اون کسی هستی که احساسات رو تجربه میکنه. بدن هم که گفتیم تغییر میکنه، ولی تو اون کسی هستی که بدن رو درک میکنه. شخصیت هم گفتیم تغییر میکنه، ولی تو اون کسی هستی که شخصیت رو مشاهده میکنه. تو فکر، احساس، بدن یا شخصیت نیستی، تو آگاهی هستی. تو کسی هستی که پشت همه اینا ایستاده و اینها رو مشاهده میکنه. اینو اگه بفهمی، زندگیت تغییر میکنه، متحول میشه. حالا یه سوال پیش میاد، آگاهی کجاست؟ آیا توی مغز ما قایم شده؟ خیلی سوال اساسی ها که علم و فلسفه هنوز بهش جواب قطعی ندادن. آگاهی از مغز تولید میشه یا یه چیزی فراتر از مغزه که مغز فقط دریافتش میکنه؟ این مثال همون سوال معروف مرغ و تخم مرغ میشه. یه دیدگاه اولی بگیم، آگاهی توی مغز تولید میشه. اینا کی میگن؟ دانشمندای مادیگرا میگن. خیلی از دانشمندا و عصب شناسا میگن آگاهی یه محصول مستقیمه از فعالیت‌های پیچیده الکتریکی و شیمیایی توی مغز. یعنی وقتی نورون‌های مغز با هم ارتباط برقرار میکنن، الگوهای خاصی ایجاد میکنه که ما اون رو به اسم آگاهی میشناسیم. مثل اینکه یه کامپیوتر خیلی پیشرفته اطلاعات رو پردازش میکنه و نتیجهش میشه یه خروجی که ما اسمشو میذاریم آگاهی. مثلا وقتی داری یه منظره رو میبینی، چشمات نور رو میگیره، سیگنال ها رو میبرن به مغز، مغز اون سیگنال ها رو پردازش میکنه و تو میفهمی که داری یه درخت رو میبینی. از این دیدگاه آگاهی چیزی جز این پردازشگر پیچیده نیست. اگه مغز آسیب ببینه یا از کار بیفته، آگاهی هم از بین میره. این دیدگاه خیلی منطقیه، چون میتونیم فعالیت‌های مغزی رو با ابزارها اندازه‌گیری کنیم. ولی اینجا یه مشکلی پیش میاد، بهش میگن مسئله سخت آگاهی. اگه مغز فقط یه ماشین پردازشگره، پس کی اون رو تماشا میکنه؟ خیلی جالب شد نه؟ منطقی بود که پس کی داره اون رو تماشا میکنه؟ کی اون تجربه ذهنی منحصر به فرد رو داره؟ مثلا وقتی تو رنگ قرمز رو میبینی، این یه حس درونیه که هیچ کس نمیتونه دقیقاً بفهمه تو چی رو داری تجربه میکنی. این حس درونی رو نمیشه با فعالیت‌های نورون‌ها توضیح داد. میریم جلوتر، اینا مثال میزنم خیلی قشنگ. دیدگاه دوم، آگاهی یه چیزی فراتر از مغزه.
برخی از دانشمندا و فیلسوفا از جمله کارل یونگ معتقده که آگاهی فقط از مغز نمیاد، بلکه یه چیز بزرگتره و بنیادیتره که مغز فقط مثل یک گیرنده اون رو دریافت میکنه. مثل رادیو. فرض کن مغز تو مثل یه رادیوه، امواج رادیویی هم میشن همون آگاهی، از یه جای دیگه میان و مغز فقط اون رو دریافت میکنه و به یه شکل قابل فهم برای تو تبدیلش میکنه. اگه رادیو بشکنی یا خاموش بشه، امواج رادیویی از بین نمیرن، فقط دستگاه دیگه نمیتونه دریافتشون کنه. این دیدگاه میگه که آگاهی ممکنه یه میدان گسترده باشه که توی تمام جهان وجود داره و مغز ما فقط دریافت کننده یا تنظیم کننده اون میدانه. یعنی آگاهی همیشه هست، چه مغز باشه یا نباشه، چه مغز آسیب ببینه یا نبینه، چه مغز دارای معلولیت باشه یا نباشه. دلایلی که میگن آگاهی حتما توی مغز نیست اینجوریه که ماهیت غیر مادی بودن آگاهیه. بعضی از فیلسوفا مثل رنه دکارت معتقده که آگاهی یه ویژگی غیر مادیه، یعنی مغز و بدن ما که مادی هستن میتونن کارهای فیزیکی انجام بدن، اما خود آگاهی ممکنه یه چیزی جدا و غیر مادی باشه که فقط با این سیستم فیزیکی در ارتباطه. اون معتقد بود مغز و روح که ما میتونیم بگیم روح که حالا در موردش خیلی صحبت میکنیم یا آگاهی دو چیز از هم جدان. چرا گفتم روح؟ چون میتونیم بگیم همون آگاهی. اینجا مسئله کوالیا پیش میاد، همون کیفیت ها. چرا اون مثال زدم که گفتم یه رنگ قرمزو که من میبینم متفاوت تره با کسی که اون رو تجربه میکنه. این یه اصطلاح فلسفیه که به جنبه‌های فردی و شخصی تجربه اشاره داره. مثلا وقتی یه سیب میخوری، طعم شیرینیش یا رنگ قرمزش رو فقط خودت میتونی تجربه کنی. هیچ کس دیگه نمیتونه دقیقاً بفهمه اون حس و اون رنگ یا اون قرمز بودنه یا شیرین بودنه برای تو چجوریه. این جنبه کیفی تجربه که به طور مستقیم توی فعالیت‌های مغزی قابل اندازه‌گیری نیستن باعث میشن که بعضی‌ها به این نتیجه برسن که آگاهی ممکنه یه چیز غیر مادی باشه. یعنی اون تجربه، اون مزه، اون رنگی که من از اون سیب تجربه میکنم، دریافت میکنم، فقط مخصوص خودمه. کس دیگه نمیتونه مثل اون رو تجربه کنه. چرا اینو میگیم متفاوت میشه، خارج از مغز میشه آگاهی؟ چون اگه داخل مغز باشه پس باید تجربه ها همه قابل اندازه‌گیری باشه، همه یه جور باشه. وقتی یکی یه سیبی رو میخوره باید همون تجربه رو داشته باشه که یکی دیگه همون سیب رو میخوره، پس باید قابل اندازه‌گیری باشه، مثل هم باشه. اگر یه سیستم پردازش باشه نباید متفاوت باشه. خب یه مثال دیگه بریم بزنیم. میگه تجربه نزدیک به مرگ. خیلی از افرادی که تجربه های نزدیک به مرگ داشتن، مثلا قلبشون برای چند دقیقه از کار افتاده یا فعالیت مغزشون متوقف شده، بعد از اینکه برگشتن به زندگی توصیف میکنن که چطوری آگاهیشون همچنان وجود داشته در صورتی که مغز کار نکرد اون لحظه. اونا میگن خودشون رو از بالا دیدن یا تجربه خارج شدن از بدن داشتن. این داستانا خیلی قوی این نظریت رو تقویت میکنن که آگاهی ممکنه فراتر از مغز باشه. حالا اینجا یه سوال میاد، اگه آگاهی یه میدان اطلاعاتی باشه، مغز ما چطوری اون رو دریافت میکنه؟ با حواس پنجگانه. ما از طریق بینایی، شنوایی، لامسه، چشایی، بویایی اطلاعاتی رو از دنیای بیرون میگیریم. اما آیا فقط اینا کافی هن تا اون درک عمیق آگاهی ایجاد کنه؟ نه، یه چیز دیگه هم هست به نام غده پینوال یا چشم سوم. بعضیا باور دارن که غده پینوال یا همون پینوال گلند که در مرکز مغز قرار داره یه گیرنده آگاهیه. این غده
در شرایط خاص مثل مدیتیشن عمیق، تجربه‌های نزدیک به مرگ یا استفاده از مواد سایکودلیک میتونه ما رو به سطح دیگه‌ای از آگاهی وصل کنه و تجربه‌های ماورایی ایجاد کنه. البته اینجا وصل میشه به ضمیر ناخودآگاه و یا ناخودآگاه جمعی که کارل یونگ روانشناس معروف میگفت که ما فقط یه بخش کوچیکی از آگاهیمون رو میتونیم بهش دسترسی پیدا کنیم. ضمیر ناخودآگاه ما مثل یه اقیانوس بیکرانه که توش اطلاعاتی از گذشته، خاطرات، غرایز و حتی یه ناخودآگاه جمعی وجود داره که این ناخودآگاه جمعی که شامل الگوهای فکری هن که بین همه انسان ها مشترکه و از نسل ها به نسل ها منتقل شده. یونگ معتقد بود که این میتونه راهی برای دریافت آگاهی گسترده تر باشه. چرا اینجا گفتم اینو؟ چون ما نیازه که کل آگاهی رو بدونیم، میخوایم وارد همین ضمیر ناخودآگاه بشیم که ممکنه 10 تا قسمت ویدیویی یا سریالی باشه برای ضمیر ناخودآگاه که خیلی پیچیده میشه. نیاز بود که من دوباره آگاهی رو یه بار دیگه جمع‌بندی کنم که بتونیم وارد بشیم به ضمیر ناخودآگاه. بریم مرحله بعد، نظریه فیزیک کوانتوم. بعضی از فیزیکدانها مثل دیوید بوم شاگرد انیشتین بود، معتقده که آگاهی ویژگی بنیادی توی جهان هستیه، درست مثل گرانش یا میدان مغناطیسی. یعنی آگاهی همه جا هست، جز لاینفک واقعیت محسوب میشه. یه چیز دیگه هم اینجا بگم، فرق آگاهی با ضمیر ناخودآگاه یا مفاهیم دیگه که تا حالا شنیدیم، اینجا خیلی ها گیج میشن. دقیق تر ببینیم آگاهی چه فرقی با مفاهیم دیگه داره. من توی ضمیر ناخودآگاه اینو توضیح دادم، من اینجا یه بار دیگه میگم. آگاهی همون چیزیه که مشاهده میکنه، یه حضور بی زمان و بی مکانه که همیشه وجود داره. ضمیر ناخودآگاه مثل یه مخزن اطلاعاتیه که توش باورها، خاطرات، ترسها، عادتها، الگوهای رفتاری ما ذخیره شده. این ضمیر خیلی قدرتمنده و زندگی ما رو توی خیلی از مواقع هدایت میکنه بدون اینکه حتی خودمون ببینیم، بدونیم یا درک کنیم چرا یه کاری رو انجام میدیم یا یه احساسی رو داریم. مثلا عادتهای روزمره، ترسهای بچگی یا الگوهای رفتاری هایی که اصلا نمیدونیم از کجاست، همه توی ضمیر ناخودآگاه ما ثبت شدن. فرق اصلی اینجاست، آگاهی میتونه ناخودآگاه رو ببینه و تغییرش بده که میخوایم این کارو بکنیم. وقتی که آگاه میشی که یه ترس یا یه عادت از ناخودآگاهت داره تو رو کنترل میکنه، تازه قدرت تغییر رو پیدا میکنی. تا قبل از اون ناخودآگاهت مثل یه خلبان خودکار داره زندگیت رو برات میرونه. اما وقتی آگاهی وارد میشه تو میتونی اون کنترل رو دست بگیری. یه سری مباحثی هم سریع داخل ویدیو قبلی گفتم و اینجا سریع ازشون عبور میکنم. مثلا آیا کودکان آگاهی دارن؟ بله، کودکان حتی آگاهی خالص تری هم دارن. وقتی یه نوزاد به دنیا میاد هنوز درگیر باورها و شرطی شدگی ها نیست، هنوز درگیر ترس ها و قوانین جامعه نشده. اون کامل در لحظه حضور داره، بدون قضاوته. اگه به یه بچه کوچیک نگاه کنی میبینی چطور با تعجب و کنجکاوی به همه چیز نگاه میکنه و توی لحظه زندگی میکنه، ولی کم کم ذهن و ناخودآگاهش پر از اطلاعات میشه که از محیط خانواده، مدرسه، جامعه یا دریافت میکنه. از بیرون دریافت میکنه تا 7 سالگی از طریق ممکنه غده پینوال باشه. پس باید صبر کنیم و برسیم به ضمیر ناخودآگاه که ببینیم چرا ما میگیم زندگی از زمان نوزادی، از زمان شکلگیری توی شکم مادر تا زمان 7 سالگی مهمترین دورانه برای ضمیر ناخودآگاه. چطوری میتونه دریافت کنه؟ شاید اون زمانیه که بیشترین DMT ترشح میشه از طریق غده پینوال. پس باید صبر کنیم و به ضمیر ناخودآگاه برسیم. شاید بتونیم خیلی چیزها رو بتونیم باز کنیم و ببینیم. حالا یه سوال دیگه میپرسن، سوال خیلی در مورد آگاهی بوده ولی من این ویدیو رو دارم خلاصه از ویدیوهای قبلی، که آیا حیوانات هم آگاهی دارن؟ بله،
حیوانات هم یه سطحی از آگاهی دارن ولی احتمالاً با آگاهی انسان متفاوته. مثلا یه گربه یا یه سگ توی لحظه زندگی میکنن و به نظر میرسه که ذهن اونها پر از فکرهای پیچیده مثل ما نیست. اونها احساسات دارن، شادی دارن، ترس دارن، محبت دارن، حتی هوش دارن، محیط رو میشناسن، آموزش میبینن. ولی آیا خودشون رو به عنوان یک موجود جدا از دنیا یا یه من درک میکنن؟ آیا درباره آینده نگران میشن؟ آیا درباره گذشته پشیمون میشن؟ این یه سوال بزرگه که علم هنوز بهش جواب قطعی نداده، اما به نظر میاد که آگاهی اونا بیشتر غریزی و لحظه‌ایه. بازم سوال کرده بودن که آلزایمریا هنوز آگاهی دارن؟ اینجا یه سوال مهمه. این اگه آگاهی ما از ذهن و حافظه جداست، پس آیا کسی که آلزایمر میگیره و حافظش رو از دست میده هنوز آگاه هست؟ از نظر علمی آلزایمر باعث میشه فرد نتونه اطلاعات و خاطراتش رو پردازش کنه، یعنی بخشای مربوط به حافظه و ذهن آسیب میبینن، ولی لحظاتی از آگاهی مثل درک این حسی که الان داره و درد یا شنیدنی که داره یا یه صدایی که میشنوه هنوز درون اون فرد وجود داره. شاید نتونه اسم خودش رو به یاد بیاره یا خاطرات دیروزش رو بگه، ولی هنوز احساسات و واکنش های لحظه‌ای رو داره. از نظر معنوی خیلی معتقدن که آگاهی ورای ذهن و حافظه است، همونطور که گفتیم. یعنی حتی اگر فرد چیز رو به یاد نیاره و مغزش دچار زوال بشه، یه سطح عمیق‌تری از حضور یا بودن درونش وجود داره که با زوال مغز از بین نمیره. این آگاهی خالصه بدون محتوای حافظه، ولی همچنان وجود داره. خب اینجا بازم سوال کرده بودن آگاهی حافظه داره؟ آگاهی به خودی خود حافظه نداره. آگاهی فقط مشاهده میکنه، اما بدون آگاهی هیچ چیز در حافظه ذخیره یا ارزیابی نمیشه. یه تفاوت داره. حافظه اطلاعات گذشته رو ذخیره و بازیابی میکنه. این فرایند هم توی مغز اتفاق میفته و به بخشایی مثل هیپوکامپ که مسئول ثبت خاطرات جدید وابسته است. آگاهی فقط مشاهده میکنه، خود آگاهی چیز رو نگه نمیداره. اما برای اینکه حافظه کار کنه باید آگاهی حضور داشته باشه تا اون اطلاعات رو ببینه، درک کنه تا ذخیره بشه. پس چرا گاهی به نظر میرسه آگاهی حافظه داره؟ در برخی از سنت ها عرفانی مخصوصا گفته میشه که آگاهی نوعی حافظه کیهانی داره که فلسفه هندیا هستش که اطلاعات جهان رو در خودش نگه میداره. اما از نظر علمی این حافظه در واقع مجموعی از اطلاعات در مغزه، نه در خود آگاهی. اگه آگاهی حافظه داشت هر لحظه زندگی رو بدون فراموشی به یاد می آوردی، اما این اتفاق نمیافته چون حافظه در ذهن و مغز ذخیره میشه، نه در آگاهی. اینجا رو یه توضیح بدم که ملموس‌تر بشه. آگاهی اینطوری ببینیم که مثل یه پرده سفیده، یه قسمت از یه پرده سفیده که ذهن همه اون احساسات، فکرها، همه اونا رو تولید میکنه، پردازشش میکنه و روی پرده سفید آگاهی تو مینشونه، نمایانش میکنه و بعدش شما میتونی اون رو درک کنی، ولی ذخیره نمیکنه توی خودش. خب اینجا یه چیز بگم، چرا ما میگیم که آگاهی 100% توی مغز نیست؟ همونطور که گفتیم اگه توی مغز باشه و قابل اندازه گیری باشه و اون پردازش ها رو انجام میده و بدونیم که اون پردازش ها چطوری انجام میشه، پس ما با یه هوش مصنوعی که میتونه این پردازش ها رو خیلی دقیق تر هم انجام بده باید به آگاهی برسیم. یعنی چی؟ یعنی اینکه تمام اون پردازش ها وقتی از طریق یه کامپیوتر و یه هوش مصنوعی انجام بشه، باید اون هوش مصنوعی درک کنه که آگاه شده، یه من وجود داره. ولی نمیتونه اینطوری باشه. چرا؟ چون همونطور که گفتم قابلیت اندازه‌گیری، اون درک وجود، اون تجربه وجود نداره. مثال سیب رو زدم، مسئله کیفیت ها رو زدم، گفتم اون تجربه‌ای که ما از خوردن یه سیب داریم متفاوته. پس وقتی من در مورد یه صفحه از آگاهی صحبت میکنم، یه درک و یه تجربه و یه
پردازش متفاوتی روی آگاهی من میشینه با کس دیگه. دقیقا همون خوردن سیب باشه ولی تجربه متفاوتی باشه. پس همونطور که گفتم یه هوش مصنوعی نمیتونه به آگاهی برسه. حالا بریم یه قسمت خیلی مهمتر که آگاهی بعد از مرگ چه اتفاق براش میفته. وقتی بمیریم چی میشه؟ برای اینکه این سوال جواب بدیم که بعد از مرگ چه اتفاق میفته، اول باید دقیق بفهمیم آگاهی چیه، که تا الان یه چیزایی فهمیدیم. چه چیزی هم بعد از مرگ از بین میره و چه چیزی باقی میمونه. یکی مثال میزنم، مثل همون مثالایی که زدم که آگاهی میتونه بدن نباشه یا میتونه احساسات نباشه. الان باز مثال میزنم. اول از همه این که آیا بعد از مرگ بدن از بین میره؟ اولین چیزی که کاملا واضحه اینه که بدن فیزیکی بعد از مرگ از بین میره. قلبت تپشش وای میسته، مغزت خاموش میشه. چرا اصرار دارم به خاموش میشه؟ چون که اگر آگاهی توی مغز باشه خاموش میشه. سیستم عصبی هم که دریافت میکردم اونم خاموش میشه، کار نمیکنه دیگه. سلولای بدن هم شروع میکنن به تجزیه شدن و به خاک برمیگردن. بدن یه ساختار فیزیکی که به قوانین فیزیک و زیست شناسی کار میکنه، وابسته است. پس وقتی بدن از بین بره، این بخش از تو هم طبیعتاً از بین میره. ولی آیا تو فقط بدن بودی؟ نه، تو بدن نیستی. تو کسی هستی که درون بدن زندگی میکنه. بدن مثل یه لباسه. وقتی لباس کهنه بشه تو اون رو عوض میکنی یا دور میندازی. تو لباس نیستی، تو اون کسی هستی که لباس رو میپوشه. مرگ یعنی فقط عوض کردن لباس. یه نظریه است. آیا ذهن بعد از مرگ از بین میره؟ ذهن خیلی چیزا بهش وابسته است دیگه. ذهن هم به شدت به مغز وابسته. فکرها، خاطرات، تحلیلها، منطقها، استدلالها، همه اینها محصول فعالیت مغزه. وقتی مغز از کار بیفته این بخش هم خاموش میشه. فکر کردن، خاطرات و هویت ذهنی تو همه به مغز وصل میشه. پس وقتی مغز از بین بره ذهن هم خاموش میشه. اما سوال اینجاست، اگر ذهن خاموش بشه پس آگاهی هم از بین میره؟ نه. چرا؟ چون آگاهی چیزی فراتر از ذهن و فکره. تو قبل از اینکه یه فکر رو تولید کنی توی ذهنت وجود داشتی. پس وقتی فکر و ذهن خاموش بشه آگاهی همچنان میتونه باقی بمونه. یعنی دیگه روی اون پرده آگاهی از طریق ذهن که پردازش میکرد چیزی نمیشینه. تمام، دیگه نمیتونی تغییرش بدی. فقط یه مبحث میمونه. تو ویدیو قبلی، مثلا یه ویدیو قبلتر توضیح دادم که ممکنه که بعضی از کارماها روی آگاهی ما تاثیر بذارن بعد از مرگ، که گفتم خیلی مفصل، اگه بخوام اونو باز کنم خیلی طولانیه و امیدوارم یه جایی بتونم اینو باز کنم، زمانی بازش کنم که بتونم خیلی چیزا رو گفته باشم که بتونم در کنارشونم جا بدم. خب پس آگاهی همچنان میتونه باقی بمونه. ذهن مثل یه صفحه نمایش تلویزیونه. وقتی تلویزیون رو خاموش کنی تصویر ناپدید میشه، ولی برقی که باعث روشن شدن اون تلویزیونه هنوز وجود داره. آگاهی همون برقه. حتی اگر تصویر یعنی همون فکر قطع بشه آگاهی هنوز هست و جریان داره. برگردیم دوباره به اون مثالای قبلی. آیا شخصیت و هویت بعد از مرگ از بین میره؟ خیلی میگن این که دیگه مادی نیست. حالا میگیم اسم تو، سن تو، ملیت تو، شغل تو، همون جوری که توضیح دادیم، همه این بخشا که از شخصیت و هویت اجتماعی تو هستن اینا به ذهن و بدن وابستن. وقتی بدن و ذهن خاموش بشه این هویت ها از بین میره. پس بعد از مرگ اون چیزی که به عنوان من اجتماعی یا فلان شخص میشناختی از بین رفته. ولی چیزی که از بین نمیره همون آگاهی خالصه. مثلا فرض کن یه بازی کامپیوتری داری، توی اون بازی یه شخصیت داری با یه اسم،
با یه کاری که داره انجام میده، با یه امتیاز، با یه مهارت خاصی که داره، اگه بازی رو خاموش کنی اون شخصیت از بین میره. ولی تو که داشتی بازی میکردی هنوز هستی. تو شخصیت درون اون بازی نیستی. تو اون بازی کنی که پشت اون شخصیت قرار داره. شخصیت و هویت تو هم یه جور نماد بازیه توی بازی زندگی. وقتی بازی زندگی تموم بشه اون نماد، اون شخصیت از بین میره، ولی بازیکن یا همون آگاهی باقی میمونه و میتونه بازی دیگه رو شروع کنه. پس آگاهی بعد از مرگ چی میشه؟ حالا که فهمیدی بدن، ذهن، شخصیت از بین میره، پس آگاهی بعد از مرگ چی میشه؟ اگر ویدیوهای مردگان تبتی رو گوش نکردید خواهش میکنم نگاه کنید و گوش کنید. چیزی رو تحمیل نمی کنم، فقط گوش کنید، درک کنید، بسنجید، هر نظری هم داشتید برای من بنویسید. پایه و اساسش رو گوش کنید. شاید چیزی رو توش اقرار بشه، شاید چیزی، اونا رو نه. پایه و اساسش رو حتما گوش کنید، ببینید. حالا پس آگاهی بعد از مرگ چی میشه؟ حالا که فهمیدی بدن، ذهن، شخصیت از بین میره، آگاهی چه سرنوشتی پیدا میکنه؟ آگاهی یه پدیده فیزیکی پس نیست. آگاهی به مغز و بدن وابسته نیست، پس با مرگ از بین نمیره. آگاهی به مغز و بدن وابسته نیست، پس با مرگ از بین نمیره. آگاهی به چیزی متصل نیست، اون یه حضور خالصه و مستقل از ذهن و بدن توه. آگاهی مثل فضای اتاقه. وقتی یه لیوان توی اتاق بشکنه آیا فضا از بین میره؟ نه، اون لیوان که اون بدن ممکنه بشکنه ولی فضا که آگاهی همچنان باقی میمونه. تو بدن نیستی، تو ذهن نیستی، تو فکر نیستی، تو فضایی هستی که این تجربه درونی توش اتفاق میفته. پس وقتی بدن و ذهن از بین بره، فضا که همون آگاهی همچنان باقی میمونه. یه عذرخواهی میخوام بکنم که سریع دارم صحبت میکنم، چون اگر مطالب من گوش کرده باشید من خیلی آروم صحبت میکنم، ولی اینو میخوام یه جنبندی بشه که کوتاه باشه، چون این جنبندی از 4 تا 5 تا ویدیو که هر کدوم نزدیک به 40 دقیقه بوده داره درست میشه، به خاطر مجبورم سریع صحبت کنم. حالا برمیگردیم دوباره. آیا آگاهی به بدن جدید منتقل میشه؟ که همونجور گفتم باید کتاب مردگان تبتی رو من انتخاب کردم در مورد تناسخ یا اون فضای باردو، یعنی فضای بین مرگ تا تولد دوباره انتخاب کردم. چرا؟ چون احساس میکنم تناسخ در بودیسم و توی بودیسم هم توی تبتی ها یه ذره کاملتره توضیح داده. حتی یه دوستی رو چند روز پیش داشتم اینجا که تبتیه و مانک بوده و خودش توی تمپل های بودایی بوده و من کامل باهاش صحبت کردم در مورد این کتاب که من توضیح دادم که این کتاب رو من تحلیل کردم، صحبت کردم، در موردش ویدیو ساختم و تا جایی که تونستم بهش توضیح دادم و اون گفت که این یه کتاب دعاست که مسیر بعد از مرگ تا تولد رو توش توضیح داده و دعا میکنه برای کسی که مرده. ولی تو خیلی کامل توضیح دادی. خب اون برداشت تو بوده و چیزی که داری توضیح میدی دقیقاً اون برداشت از اون کتابه که خیلی خوشحالم شدم. خب حالا برگردیم. آیا آگاهی به بدن جدید منتقل میشه؟ این یه دیدگاه عمیق توی سنت‌های معنویه که توضیح دادم. بعضی از سنت‌ها مثل بودیسم یا هندویسم معتقدن که آگاهی بعد از مرگ به بدن جدید منتقل میشه. این همون تناسخه یا همون چرخه سامسارا. طبق این دیدگاه ها آگاهی تو وقتی بدن فعلی از بین بره به یه بدن جدید منتقل میشه. خاطرات، شخصیت ها ممکنه از بین بره ولی آگاهی خالص تو همچنان باقی میمونه. اگر توی طول زندگی به آگاهی و رشد روحی رسیده باشی، توی زندگی بعدی با سطح بالاتری از آگاهی به دنیا میای. این مثال
مثل اینه که یه دانش آموز بعد از این که کلاس اول رو تموم میکنه میره کلاس دوم، درسهاش ممکنه فرق کنه ولی خود دانش آموز همچنان برای یادگیری حضور داره. ذهن بدن از بین میره ولی هستی آگاهی تو میتونه توی بدن جدید ادامه پیدا کنه. به همین دلیله که بعضی ها خاطرات زندگی قبلیشون رو هم به یاد میارن، چون اون هستی آگاهی با اون خاطرات همراهه. اگه آگاهی بعد از مرگ ادامه پیدا کنه یعنی چی؟ یعنی مرگ پایان نیست بلکه یک انتقاله. اینو کامل توی کتاب مردگان تبتی کامل توی 3 قسمت توضیح دادم دقیقاً چه اتفاق میفته، چطوری اون کلاس که الان مثال زدم از کلاس اول به دوم چجوری اتفاق میفته. ممکنه بالاتر بریم، ممکنه پایینتر بیایم، ممکنه آگاهی حیوان رو تجربه کنیم، ممکنه از آگاهی حیوان به بالاتر بریم یا پایینتر بریم و خیلی چیزای دیگر رو توضیح دادم. میتونیم اونجا کامل گوش کنیم، ولی اینجا من یه خلاصه دارم میگم. آگاهی مثل یه رودخونه است. رودخونه ممکنه مسیرش عوض بشه ولی خودش از بین نمیره. مرگ فقط تغییر مسیر رودخونه است، نه پایان اون. مثال، وقتی خواب میبینی دنیای خواب ممکنه واقعی به نظر بیاد. وقتی از خواب بیدار میشی اون دنیای خواب ناپدید میشه ولی تو هنوز هستی و بیداری. زندگی هم مثل یه خوابه. وقتی از خواب زندگی بیدار میشی یعنی همون مرگ، آگاهی تو هنوز باقی میمونه. زندگی رویاست ولی آگاهی بیداری واقعیه. مرگ پایان نیست، بیدار شدنه. یه جنبندی همینجا رو بکنم که قشنگ جا بیفته. بدن از بین میره چون یه پدیده فیزیکیه. ذهن از بین میره چون به مغز وابسته است. شخصیت از بین میره چون به برچسب‌های اجتماعی وابسته است. ولی آگاهی باقی میمونه چون فراتر از ذهن و بدن توه. آگاهی بعد از مرگ از بین نمیره چون فراتر از بدن، ذهن، شخصیته. تو بدن نیستی، تو فکر نیستی، تو آگاهی خالصی و آگاهی هیچ وقت از بین نمیره. بریم توی قسمت خیلی مهم از آگاهی که یه ویدیو هم کامل ازش داشتم. اثر مشاهده‌گر. اول ببینیم اثر مشاهده‌گر چیه؟ آیا نگاه ما واقعیت رو میسازه؟ این یه قسمت دیگه است از آگاهی که خیلی عجیب غریبه. برای خیلی عجیب غریبه. این یه موضوعی که هم علمیه هم عجیبه و یه جوری داره بهمون میگه که حواست باشه دنیایی که میبینی شاید اون جوری که فکر میکنی واقعی نباشه. موضوع چیه؟ اثر مشاهده‌گره. اثر مشاهده‌گر تو فیزیک کوانتوم که ببینیم چیه. یعنی اینکه فقط با نگاه کردن یا مشاهده کردن میتونی نتیجه یه آزمایش رو تغییر بدی. آره، نگاه تو واقعیت فیزیکی بیرون رو تغییر میده که معروف ترین آزمایش هم همون آزمایش دوشکافه. این آزمایش اولین بار تو قرن 19 میلادی انجام شد ولی سال 1927 نسخه کوانتومیش حسابی سر صدا کرد. داستانش چی بود؟ اومدن یه ذره، مثلا الکترون یا فوتون که ذرات خیلی ریزن و سازنده همه چیزا هستن، از یه دیوار رد دادن که 2 شکاف باریک داشت. پشت اون دیوار یه صفحه بود که نشون میداد ذره کجا برخورد میکنه. 2 حالت به وجود اومد. حالت اولش وقتی هیچ کس نگاه نمی کرد، اگه ذره ها مثلا مثل یه توپ کوچیک باشن باید فقط از یه دونه از شکاف ها رد بشن و فقط هم 2 خط مثل جای گلوله پشت اون شکاف ها ایجاد میکردن وقتی مینداختیمشون. ولی نه، وقتی هیچ کس نگاه نمی کرد یا هیچ ابزار اندازه‌گیری نبود که ببینه اون ذره از کدوم شکاف رد میشه، ذره شروع میکرد مثل موج رفتار میکرد. یعنی خودش انگار از هر 2 شکاف رد میشد و هر جایی که پشت اون صفحه بود دوستش میخورد. یه الگوی موجی البته داشت، شبیه وقتی که 2 موج توی آب با هم تلاقی پیدا میکنن و خطای باریک تاریک و روشنی هم ایجاد میکنن. اونجا هم همینجوری بود، تشکیل میشدیم مثل که 2 موج از 2 شکاف هم این توپ رد شده و 2 موج تشکیل میداد که خیلی مشخص یه احتمال موجی بود که همه جا هم
پخش شده بود، یعنی اینجوری بود که میتونستی ببینیم. این یعنی ذره به جای اینکه یه چیز مشخص باشه یه احتمال موجی بود که همه جا پخش بشه، مثل نور، فوتون گفتیم. یه حالت دوم داشت. وقتی نگاه میکردن که میگه وقتی یه دوربین یا حسگر گذاشتن ببینن دقیقاً ذره از کدوم شکاف رد میشه، الگو یهو تغییر کرد. دیگه الگوی موجی نبود، برگشت به همون 2 خط ساده. یعنی ذره دیگه مثل موج رفتار نمیکرد، فقط از یه شکاف مشخص رد میشد و مثل یه توپ میخورد به پشت اون 2 خطی که بود، 2 شکافی که بود و جای اون توپ پشت اون 2 شیار نمایان میشد. حالت اول یعنی مثل یه نور بود، یعنی یه جسم جامدی که ما داریم میبینیم اطرافمون نمیشد. کوچکترین ذره یه جسم بود دیگه، الکترون بود دیگه. کوچکترین ذره یه ماده است، ماده‌ای که جرم داره. و این وقتی که حالت اول که نگاش نمی‌کردن، پرتابش می‌کردن، یه الگوی موجی پیدا می‌کرد، مثل یه نور میشد که جامد نبود. ولی وقتی یه دستگاهی رو برای اندازه‌گیری می‌ذاشتن، تبدیل میشد به یه جسم جامد، مثل یه توپ عمل می‌کرد و دقیق می‌خورد به پشت اون شیار. این یعنی فقط با اینکه داشتیم نگاه میکردیم، یعنی اون آگاهی ما وارد سیستم شد. ذره دیگه موج نبود، میشد ذره. یه انتخاب کرده بود، یه حالت خاص از بین بی نهایت حالت دیگه اتفاق میافتاد قبلش انتخاب کرده بود. انگار داشت میگفت اوکی، حالا که داری نگاه میکنی من یه حالت قطعی به خودم میگیرم، دیگه نمیتونم هر جا باشم. و این شد اثر مشاهده‌گر، یعنی نگاه ما باعث تغییر رفتاری ذره میشه. و این حرف خیلی بزرگتر از یه آزمایشه. اثر مشاهده‌گر و آگاهی چه ارتباطی میتونه داشته باشه؟ این پدیده نشون میده که آگاهی ما، همون چیزی که باهاش میبینیم، درک میکنیم، خودش وارد بازی میشه. فقط یه تماشاچی نیست، خودش بخشی از فرایند ایجاد واقعیت میشه. فیزیکدانا هنوزم نتونستن 100% توضیح بدن چرا اینطوری میشه. ولی بعضیا مثل جان ویلر، فیزیکدان معروف، میگه شاید جهان بدون آگاهی اصلا واقعیت نداره. یعنی آگاهی، این چیزی که تو و من همین الان باهاش داریم این جمله ها رو میفهمیم، خود سازنده دنیاست. یعنی چی؟ یعنی همه چیز یه چیزه، یعنی همه چیز میتونه نور باشه. اگر من وجود داشته باشم، یعنی آگاهی من وجود داشته باشه و ببینه و اون اطلاعات رو دریافت کنه و اون سیگنال ها رو دریافت کنه و پردازش کنه ذهن من و روی آگاهی من بشینه که من درکش کنم، تبدیل به واقعیت میشه. شما از گذشته فقط یه تصویر داری، یه نور داری، هیچ گونه جسم مادی از گذشته نداری. الانم که داری میبینی، داری در لحظه وجود داری که داری میبینیش. من در لحظه هستم که میشم آگاهی. من نمیتونم در گذشته بگم آگاهیم، نه در آینده. آگاهی یعنی در لحظه بودن و درک کردن در اون لحظه. من در این لحظه دارم مشاهده میکنم که این ماشین که یه جسم به وجود میاد. وقتی نگاهش نکنم، وقتی درکش نکنم، تبدیل به یه تصویر میشه، تبدیل به یه نور میشه. بعضی میگن چشم، شاید کسی کور باشه، لمس میکنه. تا زمانی که لمس نکنه یه فضای تاریکه یا یه فضایی که اصلا نمیبینه، وجود نداره. لمس که کنه، گفتیم چجوری رو آگاهی میشینه؟ با حواس 5گانه، با حسایی که وجود داره، با پردازشی که میشینه روی آگاهی ما. با اینکه نمیبینم، وقتی دستم رو ماشین بکشم برای من تبدیل به یه فیزیکی میشه، برای من تبدیل به یه ماده میشه. پس ممکنه همه چیز یه چیز باشه و اونم یه نور باشه. در لحظه که وجود داریم میتونیم اون رو درک کنیم، میتونیم اون رو ببینیم، میتونیم اون رو تبدیل بکنیم به یه ماده. من با آگاهیم، با مشاهده اون رو تبدیل میکنم به چیزی که داره میبینم و میشنوم.
پس نگاه ما، توجه ما فقط نگاه کردن ساده نیست، یه نیرویه که یه انرژیه که جهان بیرون رو تغییر میده. اینجا یه مسئله خیلی بزرگتر پیش میاد. آیا جهان یه اطلاعاته؟ یه منبع اطلاعاته؟ آیا تو جهان یکی هستی؟ یه دیدگاه عمیق‌تر که توی فیزیک کوانتوم و نظریه‌های جدید مطرح شده. البته اینا 2600 سال پیش سیدارتا یا بودای بزرگ اون زمان گفته همه چیز یه چیزه، ولی حالا با نظریه‌های جدید مطرح میشه. اینکه کل جهان یعنی همه ذرات، فضا، زمان و حتی خود ما ممکنه در اصل فقط اطلاعات باشیم. اطلاعات هم میتونه نور باشه. حالا این اطلاعات نه فقط به معنای عدد و رقم، بلکه به معنای یه جور داده بنیادی که میتونن خودشون رو به شکل ماده و انرژی یا حتی فکر نشون بدن. یه مثال معروف برای این دیدگاه هست به نام جهان هولوگرافیک. این یعنی جهان مثل یه هولوگرامه، یه تصویر سه‌بعدیه که از یه صفحه دوبعدی اطلاعات یا یه نقطه به دست میاد. تمام جزئیات جهان در اون سطح بنیادی تر به شکل اطلاعات وجود دارن و فقط از زاویه‌های مختلف یه جور دیگه دیده میشن. یعنی هر نقطه از جهان حاوی اطلاعات کل جهانه. حالا اینو بیاریم سمت خودمون. ما خودمونم آگاهی داریم، درک میکنیم، فکر میکنیم، خاطره داریم، احساس داریم. همه اینها چیه؟ اینها همه در واقع یه نوع اطلاعاتن که توی ذهن ما جریان دارن. یعنی آگاهی ما هم میتونه یه جور اطلاعات باشه، ولی نه هر اطلاعاتی، بلکه یه اطلاعاتی که خودش رو میفهمه، یه چیزی که خودش از خودش باخبره، یه چیزی که خودش جزئی از اونه. پس اگه بگیم همه چیز در جهان اطلاعاته و آگاهی هم یه نوع اطلاعات پیچیده است، اون وقت یه جورایی میرسیم به یه حرف عمیق و اون حرف اینه که تو و جهان دو چیز جدا نیستید. آگاهی تو میتونه با اون اطلاعاتی که جهان ازش ساخته شده یکی باشه. یعنی تو نه فقط بخشی از اطلاعاتی، بلکه ممکنه خودت هم یکی از گره‌های اصلی این شبکه اطلاعاتی باشی که جهان رو داره تجربه میکنه و بهش شکل میده. توی فیزیک کوانتومی یه الکترون فقط یه گلوله کوچیک نیست، بلکه یک بسته اطلاعاتیه. بسته به اینکه چطور بهش نگاه کنی یه رفتار خاصی از خودش نشون میده. این همون چیزیه که باعث میشه وقتی نگاه میکنی با آگاهی اون ذره یه واکنش متفاوتی از خودش نشون میده، چون آگاهی تو داره اون اطلاعات رو فعال میکنه و شکل میده. یه ذره سنگین شده، به جمع‌بندی کنم. جهان ممکنه هولوگرام اطلاعاتی باشه. آگاهی تو هم یه جور اطلاعات فعاله که داره خودش رو از درون اون هولوگرام تجربه میکنه و بهش شکل میده. یعنی تو یه نقطه از جهان نیستی که فقط داره نگاه میکنه، تو خود اون جهان اطلاعاتی هستی که داره خودش رو میبینه و میسازه. حالا اگه این حرفا رو با حرف بودا بذاریم کنار هم، میرسیم به یه چیز خیلی قشنگ. همه چیز یکیه، چون همه چیز یه جور اطلاعاته و تو هم خود اون اطلاعاتی. آگاهی یکی از پیچیده ترین مفاهیمی که انسان ها هنوز نتونستن به طور کامل درکش کنن. من توی این اپیزودها سعی کردم از چند تا زاویه مختلف به این موضوع نگاه کنم، از دیدگاه فلسفی، علم، روانشناسی تا سنت‌های معنوی. و اینجا هم یه چیز دیگه بگم، آگاهی هر فرد میتونه متفاوت یا مشترک باشه. اگه از دید ذهنی نگاه کنیم، هر فرد آگاهی مخصوص به خودش رو داره، چون ذهن هر کس تجربیات، خاطرات یا فیلتر مختلفی داره که بر اساس اون واقعیت رو درک میکنه، حس میکنه. هر فرد آگاهی مخصوص به خودش رو داره، چون ذهن هر کس تجربیات، حسای لامسه و شنوایی همه رو گفتم، خاطرات و فیلترهای مختلفی داره که بر اساس اونها واقعیت رو درک میکنه. حس من
مثل من هر کدوم از ماها منحصر به فرده، اما همه از یه اقیانوس آگاهی هستیم که فقط در سطح به شکل‌های مختلف تجربه میشه. مثل این میمونه که هزاران موج تو دریا هستن ولی همشون از جنس آب هستن، به همون دریا وصلن. حالا این درک از آگاهی به چه دردمون بخوره؟ ما فکر میکنیم که من یه چیز مشخصه، یه اسمه یا یه بدنه یا یه شخصیت خاصه، ولی در حقیقت اون چیزی که تا الان توضیح دادیم یه آگاهی خالصی که داره فکر و احساس و تجربه رو مشاهده میکنه و بهشون شکل میده. اگه این رو درک کنیم دیگه اونقدر وابسته به چیزای بیرونی یا حتی به افکار و احساساتمون نخواهیم شد. پس دفعه بعد که تو افکار و احساساتت گیر کردی یه لحظه وایسا ببین چه کسی داره اینها رو مشاهده میکنه. توضیح دادم میتونیم چشامونو ببندیم و به اون فکرهایی که میان و میرن و به اون احساساتی که میاد و میره نگاه کنیم. همین الانی که من با شما صحبت میکنم شما داری از کلماتی استفاده میکنید، تو ذهنتون داره فکرهایی میاد و میره، ولی چه کسی داره اونها رو میبینه؟ اون کسی که داره میبینه میشه آگاهی. خیلی ساده گفت. و آگاهی در لحظه وجود داره، در اون لحظه‌ای که میتونی درک کنی. یه کوچولو هم توضیح بدم که چجوری میتونیم به یه تمرین آگاهی هایی برسیم. یه خلاصه میگم چون فکر میکنم خیلی طولانی بشه اگه بخوام کامل بگم. حالا که فهمیدیم آگاهی چیه و اینکه تو فکرها و احساسات و خیلی چیزا دیگه که توضیح دادیم نیستی، چطور میتونیم به اون آگاهی برسیم ببینیم؟ واقعیت اینه که آگاهی همیشه هست. آگاهی چیزی نیست که بخوای ایجادش کنی، چون از اول هم درون تو بوده، اما ذهن و ایگو خیلی چیزا دیگه مثل یه پرده ضخیم بین تو و آگاهی فاصله انداختن. هدف نیست که آگاهی رو بسازی، هدف اینه که اون پرده رو کنار بزنی و این کار با تمرین و مشاهده آگاهی ممکن میشه. تو نمیتونی با فکر کردن به آگاهی برسی، چون فکر خودش یه محصول ذهنیه، اما میتونی از فکر فاصله بگیری و یه مشاهده گر بشی و برگردی و ببینی. یک، سکوت کن، فکرها رو فقط ببین. فقط ببین فکرها مثل اینن که تو کنار یه اتوبان نشستی، ماشینا دارن رد میشن، اون فکرها هستن. یه ماشین داره رد میشه، شادیه، یه فیلم، یه ماشین داره رد میشه، غمه، یه ماشین رد میشه، استرسه. نرو جلوی ماشینا رو نگیر، سوارشون نشو، دنبالشون نرو، درگیرشون نشو، بذار برن، فقط نگاهشون کن. این میشه همون فکرها. این فکرها توی سر تو میان و میرن، میچرخن، هیچ کدومش ثابت و همیشگی نیست و تو هم تو اون فکر نیستی. دو، در لحظه حال باش، به الان توجه کن. فکر کردن به اشتباهات گذشته ذهن رو درگیر گذشته میکنه. نگرانی درباره آینده ذهن میره توی آینده، ولی آگاهی همیشه توی الان حضور داره. وقتی تو الان حضور داشته باشی، نه به گذشته میری نه به آینده میری، میشه الان خودت که میشه آگاهی. پس راه دوم اینه که با توجه به لحظه حال به حال خودت توجه کنی. یه نفس عمیق بکش، این ساده ترین راهشه. به صدای اطرافت گوش کن، به حس بدنت توجه کن، به اون حسای پنجگانه گفتم همه رو تجربه کن. حسا زیادن، مثل حس غم هم میشه حس، ولی خب خیلی هاشون درونی هن. ما داریم فیزیکالشون میگیم، دریافتی هاشون رو بگیم که حس پنجگانه. پس اگه توی حال باشی، توی حال لحظه حال باشی، میتونی به آگاهی برسی. هر روز 5 دقیقه چشاتو ببند، فقط به نفسات توجه کن که میشه مراقبه. یه مراقبه ساده من گذاشتم، میتونی ببینید. سومیش، به احساساتت اجازه عبور بده. وقتی یه غم اومد دیگه ثابتش نکن، زندانیش نکن، بذار بره، ولش کن. وقتی یه احساس سراغت میاد، مثلا همون جوری گفتم غم و شادی یا خیلی چیزای دیگه، اولین واکنش ذهن اینه که با اون احساس بجنگی یا بهش بچسبه، ولی این اشتباهه. با خشمت نجنگ، غم رو سرکوب نکن، به شادی هم نچسب، همشون میان و میرن. فقط احساسات رو ببین
اگه عصبانی شدی بگو من دارم خشم رو احساس میکنم، نه اینکه من عصبانی هستم. ببین، من و احساس، بین من و احساس فاصله بذار. وقتی فاصله بندازی اون احساس دیگه تو رو کنترل نمیکنه و تو اون رو مشاهده میکنی و اون میاد و میره. چهارمیش، ایگو رو باید بشناسی. اینجا نمیتونم ایگو رو باز کنم، یه اپیزود در موردش توضیح دادم، میتونید برید ببینید. ایگو از فکرها و احساسات برای بقای خودش استفاده میکنه. ایگو از مقایسه تغذیه میکنه. من از فلانی بهترم، من از فلانی بدترم. ایگو از حس برتری یا حس قربانی بودن قدرت میگیره. ایگو از ترس از شکست و نیاز به موفقیت زنده میمونه. توضیح دادم ذهن جزئی از مغز، ذهن کارخونه تولید فکر، توضیح دادم فکر چطور تولید میشه و ایگو هم گفتم جزئی از فکر. این صداهایی که توی سرمون داره میچرخه گفتم فکر. اینها رو میتونید توی اپیزودهای فکر، ذهن و ایگو ببینید و گوش کنید. هر وقت حس برتری یا حقارت داشتی بگو این حس ایگوه. وقتی ایگو رو ببینی دیگه قدرتش رو از دست میده. میتونیم حالا آگاهی رو تقویت کنیم؟ اگه مغز ما یه گیرنده آگاهیه، واقعا میتونیم گیرنده رو تقویت کنیم؟ بله، کاملا شدنیه. درست مثل این که بخوای آنتن رادیو رو تنظیم کنی تا موج رو بهتر دریافت کنه. یکیش اینه که مدیتیشن کنی. روزی 10 دقیقه مدیتیشن یا مراقبه کنی. روزی 10-15 دقیقه ساکت بشین، چشماتو ببند، فقط به نفسات توجه کن. انقدر اینو شنیدیم، خب این برای چی انجام میدیم؟ میخوایم در لحظه حال باشیم، تقویتش کنیم، بهش نزدیک بشیم، اون پرده رو کنار بزنیم، فکرها رو بذاریم کنار، اون احساسات رو بذاریم کنار، یه ذره آگاهی رو ببینیم. دومیش قطع ورودی‌های اضافی، حواس پرتی. مثل چی؟ مثل موبایل، شبکه اجتماعی، تلویزیون، اخبار منفی. خیلی در موردش صحبت کردم. اینا رو بذاریم کنار. اینها باعث میشه اون پرده‌ای که جلوی آگاهی رو میگیره انقدر ضخیم بشه که دیگه تو نتونی واردش بشی. سومین تمرینم گفتم که حضور توی لحظه. یه جایی میریم دنبال عکس گرفتن و فیلم گرفتن نباشیم، تو اون لحظه حضور داشته باش، تجربه کن، احساس کن، لمس کن. وقتی یه غذایی میخوری همش یه چیزی نذار جلوت نگاش کن. وقتی یه خوراکی میخوری به چیزای گذشته آینده فکر نکن، به اون طعم خوراکی اون توجه کن. اون میشه آگاهی، اون میشه لحظه وجود، اون قشنگه. پنجمیشم آگاهی از الگوهای ذهنی. همونطور که گفتم ایگو یه عالمه الگوی فکری رو برای تو درست میکنه، برای تو رو کنترل میکنه. شناختن این الگوها قدم بزرگیه. وقتی حس میکنی تحت تاثیر فکر منفی یا یه قضاوت هستی، یه لحظه وایسا، از خودت بپرس آیا این واقعا منم که دارم این فکر رو میکنم یا این صدای ایگوه؟ فقط با دیدن این الگوها قدرتش رو کم میکنی. نمیدونم تا الان تونستم آگاهی رو خلاصه کنم یا نه، ولی همونطور گفتم آگاهی اون برگه سفید از اون پرده سفید بزرگیه که هر کسی بر اساس اون ذهنش، بر اساس اون احساسات، دریافتی هایی که داره، پردازشی که ذهن انجام میده، روی پرده براش می نویسه، نگه میداره و اون میشه آگاهی تو از دریافت اطلاعاتی که داشتی و اون مشاهده‌گری که داره مشاهده میکنه همه اون اطلاعات رو. خوشحالم که تا الان گوش دادید. خیلی طولانی شد میدونم، ولی سعی کردم که یه جمع‌بندی بشه، چون میخوایم وارد مبحث بزرگتری بشیم. این رو به یاد داشته باشیم که ما همون مشاهده گریم. خوشحالم که دوستای خیلی خوبی دارم که تا الان گوش دادن. کسایی که تا الان